سلام بچه، تو این قسمت میخوایم موتور جت رو درست کنیم. حالا توی نگاه اول ممکنه که مدل سازی پیچیده‌ای داشته باشه و مثلا طوری به نظر بیاد که کمتر از نیم ساعت نشه انجام شد، اما اینطوری هم نیست. حتما ویدیو رو تا آخر تماشا کنید. فقط کافیه که قسمتی از اشکال و فرم این موتور رو درست کنیم و بعد با کمک مودیفایر اری میایم اون تقسیماتی که بخواد دور تا دورش انجام بشه رو انجام بدیم. خب بچه، اول من اون عکس رفرنس رو میندازم اینجا و تو این یکی پنجره. ببین مثلا همین خوبه اینو بندازم اینجا که اینجا داشته باشم و برای این هم روی ایمیج ادیتور و ماسک قرارش بدم. اینجا هم میتونم حالا یکی از اینا رو به دلخواه بذارم اینجا، اما برای مدل سازی من این رو دیلیت میکنم. بیام اینجا این چیزم بزنم، این قسمت که بخواد این رو نشون بده شما ببینید و شیفت A مش با سیلندرمون کو اینجاست. 32 تا خوبه و میتونم توی محور RX 90 بیارم و ادیت مود. ببین من دو تا فیسش رو نیاز دارم و کنترل آی رو میذارم که معکوس بشه و این رو دیلیت میکنم. خب برای اینجا من کنترل آر رو میزنم و مثلا تا اینجا یه خورده شاید جلوتر این مقدار اوکی و میارمش با اینکه یه حالت خم بهش بده. ببین ما داریم اینی که اینجا میبینید، داریم یه قسمتی از این رو داریم درست میکنیم. خب یه قسمت از این رو شما در نظر بگیر که بخوایم بعداً اریش کنیم و دور هم دیگه بپیچه. خب میام و روی این زل میزنم، کنترل بی رو بهش میدم، شیفت رو نگه میدارم و در همین حد میزنم و ایکس فیسز که بر من حذف بشه میتونم بیام و فیس اینجا رو حذف کنم که بخوام به این مودیفایر میرور رو بدم. خب اینجا بهش میرور رو میدم و حالا بذار جلوتر بهتون الان میگم. میام رو حالت اج یا همون لبه. ببین این دوتا اج اینجا رو انتخاب میکنم، شیفتی رو میزنم که ازش دوپلیکیت بشه و این رو حالا تا همین وسط ها میارم و اینا رو میتونم در جهت X اکسترود کنم، اما میخوام به هم دیگه چفت بشه، قفل بشه. برای اینکه این اتفاق بیفته میام تیک کلیپینگ رو از اینجا میزنم و دوباره EX میزنم که به هم دیگه وصل بشه و میتونم این رو بیارم بالاتر. ببین یه ذره میتونم بیارمش بالا و این رو میتونم اکسترود کنم به سمت بالا و از این قسمت هم میام و L رو میزنم، شیفت N رو میزنم که این نورمال هاش اوکی بشه. خب در جهت درستی از نورمال ها قرار بگیره. برای این یکی هم این دوتا رو انتخاب میکنم و E به سمت پایین. خب مثلا تا همینجا و فیس اینجا حالا L رو میزنم که شیفت N جهت نرمال این قسمت هم برای من اوکی بشه. خب میریم سراغ این قسمت. میتونم یه ذره بیارمش جلو به این شکل برای ما قرار داشته باشه. اینجا هم تیک کویتی رو میتونم بزنم که این حالت برجستگی لبه ها رو بتونم ببینم و اینجا هم کنترل آر رو میتونم بزنم روی این فیس پایینی، مثلا بذارمش اینجا و کنترل بی که بخوام شیفت رو نگه دارم. ببین شیفت رو نگه داشتم که خیلی آروم بخواد این بول کردن رو انجام بده و فیس بالایی ببین روی حالت فیس که برم اکسترود میکنم یه ذره به سمت بالا قرار داشته باشه. روی این یکی من یه لحظه نقطه رو بزنم که روی اینجا فوکوس بشه و کنترل آر. ببین این رو هم تا حالا اینجا ها میتونم بیارم و حالت اج لبس این رو میتونم بیارم بالاتر که بخواد یه حالت فلتی بهش بده. ببین یه ذره از این حالت بالاتر. اینجا خوبه. یه ذره باز میبرم جلو و پایین تر. لبه این قسمت رو میتونم شیفتی EX رو بزنم و فیس اینجا رو بعد یه خورده زوم کنم. خب میتونم بیارم به سمت بالا. S Z 0 که برای من فرد بشه. RX اوکیه. L رو میزنم، میتونم از این شیفتی دوپلیکیت کنم، ازش کپی بگیرم حالا تا اینجا. یک بار دیگه هم میتونم این کار رو انجام بدم. خب حالت لبه
میتونم این رو بیارمش پایین. ببین این یه تیکه‌ای که کلا دارید اینجا میبینید برای یه قسمتشه که ما حالا تا انتهاش داریم پیش میریم و این حالتی هم که اینجا میبینید برای اینجاست. بریم برای این قسمتش. من لبه های اینجا رو انتخاب کنم شیفتی و میارمش جلو، ایزد به سمت بالا و این قسمت رو هم به هم دیگه متصل میکنم. این حالت توپولوژیش هم برای ما اوکی بشه. ببین این قسمت بالایی با این پایینیه با هم مچ نیستن. خب من اگه بخوام حالا این قسمت لبه ها رو با بالایی اوکی کنم، میام کنترل آر رو میزنم، خب میبرمش به سمت بالا، اوکیش میکنم و دوباره میارمش به سمت پایین تا اینجا. الان انگار که از همون کپی گرفتیم و همون فرم رو اینجا داریم. خب میام و فیس های اینجا رو دیلیت میکنم که برای ما فرمش اوکی بشه و این رو میارمش پایین تر. این قسمت ها رو هم اکسترود میکنم به سمت پایین، یه ذره بالاتر. اینجا میتونم پل بزنم که به هم دیگه وصل بشه. این قسمت رو هم کنترل آر و کنترل بی اکسترود کنم یه ذره به سمت بیرون، به این شکل قرار داشته باشه. اینا رو میام F میزنم و این یکی، این هم میام پرش میکنم. فیس اینجا شیفتی کپی بشه و اس رو میزنم، اکسترود میکنم به سمت جلو یه مرتبه دیگه و اسکیلش میکنم به این شکل، یه ذره میتونه بیشتر باشه و ال رو میزنم روی این قسمت، ال رو میزنم که فقط این ناحیه انتخاب بشه و شیفتی که کپی بگیره و زوم اوت میکنم. این رو میارمش مثلا تا این ناحیه، RX میچرخونمش تا اینجا. این پشتش رو میتونم یه خورده بیشتر بکشم، خب بیاد به سمت بالا. ببین این قسمت جلویش میتونم انتخاب کنم و به این یکی دوباره پل بزنم، شیفت رو نگه داشتم. از اینجا بریج فیس رو میزنم که به همدیگه متصل بشن. خب این قسمت برای چیه؟ ببین همینی که ما داریم اینجا میبینیم، مدل سازی این قسمت رو هم انجام دادیم. کل این قسمت ال رو میزنم و انتخاب میکنم شیفتی توی محور وای میکشمش. ببین توی این نما RX رو میزنم، یه همچین جایی میخوام قرارش بدم. خب بیارمش اینجا، یه خورده میتونیم مرتبش کنیم، شیفتی میارمش پایین، اکسترود. نرمالش اگه اوکی نیست شیفت ان رو میزنید، نرمالای این قسمت رو هم اوکیش میکنید. البته اینو یه ذره میتونم پایین تر بیارم و اینجا. اما برای اری کردن این باید چیکار کنیم؟ ببین اول از همه روی این آبجکتتون میزنید و اگه اپلای نکردید آل ترانسفورمو حتما اپلایش کنید. بعد از اون من از قسمت امتی یه دونه پلین اکسس میارم و از اینجا روی اری میزنم. ببین به شکل پیچ‌ورز اگه همین رو بیام امتداد بدم، خب این توی یه راستا میاد و این اری رو برای ما انجام میده. این تیکه اینجا هم برمیدارم و از این قسمت این رو روی همین امتیه میذارم و حالا کافیه که از این بخش بیام این رو یه خورده حالا ترانسفورمش کنم. مثلا یه چیز بین 23 24 اینا من امتحان کردم اوکیه و از اینجا هم میایم تعدادش رو بیشتر میکنیم، 15 تا اوکیه و به این طریق میتونیم قسمت موتور جتمون رو طراحی کنیم و یه همچین مدل سازی رو براش انجام بدیم. بچه اگه ویدیو رو دوست داشتید لایک کنید و تو قسمت کامنت نظراتتون رو برام بنویسید. برای اینکه ویدیو دیگر رو از دست ندید حتما کانال رو دنبال کنید. مرسی.